امپراتور سینمای ژاپن قسمت دوم. فیلم های کوروساوا همیشه سیاله و پلان ها خیلی نرم به هم کات میخورن، به طوری که گاهی بیننده متوجه قطع تصویر نمیشه. دلایل زیادی داره. یکیش به خاطر قطع روی حرکته. اغلب ما به شخصی که در حرکت توجه زیادی میکنیم، در نتیجه متوجه تدوین نمیشیم. اون وقتی میخواد که صحنه رو تموم بکنه، ریتم رو هم تغییر میده. معمولاً با پایان روی یک چیز ساکن و بعد دوباره کات میزنه به یک حرکت و با تغییر دادن ریتم توجه بیننده رو به خودش جلب میکنه. توی فیلم های کوروساوا حرکت دوربین هدفمنده. حرکت تخت و کسل کننده نداریم. اون حالتهای درونی کاراکتر رو به بک‌گراندش اضافه میکنه. حرکت دوربین یک آغاز، میانه و یک پایان داره. خود دوربین روایتگره و داستان تعریف میکنه. نظر شما چیه؟ شما کدوم فیلم کوروساوا رو از همه بیشتر دوست دارین؟